سیاسی فعال ولی فروزان را سره د کاناډا نه په همدې موضوع باندې خبرې کوي. فروزان صاحب ښه راغلاست خپرونې ته. تاسو څه ډول ارزیابي کوئ په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت ته او دا چې د فقر کچه هم مخ په زیاتېدو ده؟ خو د تمې خلاف بیا ملګرو ملتونو د یو میلیارد ډالرو زیاتې مرستې ژمنه شوې ده د ملګرو ملتونو په غونډه کې. دا خبره په سویس کې د جنیوا په کانفرانس کې شوې ده. دواړو موارد ته په کتو سره ستاسو ارزیابي څنګه کیدلی شي چې دغه مرستې به څه ډول راځي په افغانستان کې او په څه ډول لګېږي؟ وایا اړمنو ته به دا مرستې ورسیږي؟ سلام محترم جلیل صاحب، تاسو ته او د آریانا تلویزیون محترمو لیدونکو ته. خب قسمی که شما هم در گزارشتان گفتین و امروز سرمنشی سازمان ملل متحد هم از او به شکل هشداریه ابلاغ کرد، به تمام دنیا هشدار داد که افغانستان به سقوط مواجه است، به سقوط خدمات در افغانستان به زودی در حقیقت همیال در جریان است و کاملا این کشور سقوط میکنه. در این زمان قطعی و خشکسالی هم امسال بدبختانه که به وجود آمده و در این زمان بیکاری سقوط نظام سبب بیکاری شده و قسمتش از اردوی ملی گذشته، نیروهای امنیتی و همچنان خانما و مامورین دولتی، اینا یک تاثیر بسیار منفی بالا اقتصاد گذاشته و قسمی که اونا گفتن در حدود 14 میلیون نفر حتی به فکر عزیزه که نان بعدی خود، نان شب خود از کجا پیدا میکنن و 10 میلیون دگام در صف قرار داره که به زودی اونا هم به می 14 میلیون می پیوندن و اکثرش هم یک تعدادش زیادش جوان هست که اونا بیکار هستن و اطفال هم در حدود 1 میلیون طفل در افغانستان مواجه به سوی تغذیه است. اینا هم اگه هشدارهایی بوده که توجه جهان جلب کردن و قسم که شما گفتین 600 میلیون تارگتشان بود یا هدفشان حدود 1 میلیارد دلار تعهد داده شده. اما بعضی از این کشورها مثلا آلمان تعهدشان مشروط است به اینکه چه قسم یک حقوق، خصوصا اونا توجهشان به طرف حقوق خانماست افغانستان و حقوق شهروندی در مجموع و شامل ساختن دیگه اتباع افغانستان یا سیاسیون افغانستان به غیر از گروه خود طالبا در حکومت داری و در سیستم است. اینا از خواستایشان شاید باشه، بعضی کشورها امیالی گپ گفتن مثل آلمان و ممکن است بعضی کشورهای دیگه هم این قسم یک شرایط بانن. فروزان صاحب که ریشو دیتا چی کلا چی هیوادونه مرسته که لکتاس چی اوتا اشاره اکرلا چی دیو خپل مرسته مشروطه دیتا چی پا افغانستان که یا در خزو حقونه یا پتوله که بشری حقونو تا درناوی وشی، که دیتا فکر رو که چه کلا یو انسان پا افغانستان که ده فقر و لگی نه تلف کیگی نو داد بشر حق نده چه دیو تم راستی وشی او ده دغه وضعیت څخه وژغورل شي؟ که نه ده خزو حقونه دیر لومړی توب لري. دا ستاسو په نظر دا ده انصاف خبره ده؟ خب ای به نظر من خو به انصافی است که بالای ملت افغانستان امو حقوقی را که دیگه جهان داره، از حمایتی که دیگه جهان داره از سازمان ملل و از بانک جهانی و از یونیسف و تمام ارگانهایی که برای مردم، برای همه اتباع دیگه کشورها کمک رسانی میکنن، باید بر افغان ها هم، افغان هایی که بیطرف هستن، در سیاست نیستن یا در حکومت نیستن، باید بر از اونا کمک شود. این طبیعی است که ظلم است بالای افغان های عادی که اصلا نه در جنگ کدام نقش دارن، نه در ای که اینا حقوق بشر را پایمال کرده باشن. حق از اونا ایست که باید یک زندگی معقول داشته باشن، یک زندگی مرفع داشته باشن و حداقل اگر زندگی مرفع نمی داشته باشن پشت یک لغمنا سرگردان نباشن. طبیسته او مثلا فروزان صاحب خبریم که وی در نړیوال سره صلیب ویلی چی
غونډه تمدې غونډه ته خبرې چې کړې دي وایي که چېرته دغه مرستې مشروط شي دا به یوه خطرناکه چاره وي. یعنی په افغانستان کې به خلک داسې ولږې سره مخامخ شي چې هغه به بیا کنټرول به یو څه ستونزمن وي. کاملا بله، به خاطر از اینکه حکومت طالبا مورد پسندشان نیست یا ای که مردم شاید خصوصا در مورد حقوق زنا هم اگه انتقاد داره، خود افغانم و خارجی هم در قسمت باید پافشاری بالای از این شوه که حقوق خانم ها برشان داده شوه، در او جای شک نیست. اما ای که به قیمت از ای که افغان ها را ما در گرسنگی قرار بتیم، در مجموع تمام ملت اطفال خودم و خانم هم رنج بیشتر شاید ببرن از ای که طفل از اونا گرسنه باشد تا ای که حقوق خود به خاطر کار یا به خاطر دیگه آزادی ها بخواین. این حتما فکر میکنم به نظر ما اولویت داره که باید آدم برای اطفال خود، برای خانواده خود یک لقمه نان داشته باشه، تا ای که فکر میکنم حقوق در مرحله دوم به اصطلاح نیاز دوم قرار میگیره وقتی که اگر با گرسنگی آدم مقایسهش کنه و با رنج و تکلیف که اطفال یا مریضی های که ناشی ازی قطعی یا خشکسالی یا از کمبود ادویه و کمبود پول به میان میه، از او که در مشکل بزرگتر است و نیاز اولویت داره. نیاز به مو خاطر ملل متحد هم پافشاری داره، صلیب سرخ و دیگه ارگانهایی که بیطرف هستن. اما در اینجا نقش کشورهایی که پول میته نقش از و هم، چون اونا پول از اونا میه، مثل آلمان، مثل امریکا و دیگه کشورهای مثل انگلستان و امثالش، اونا تبیست که اونا شرط های خود میمانند، چون پول از طرف از اونا میه و کلا چه دست شرطونه که اصل کیگی چی آقا طول خلق گوری بالاخره اصل که دبلگم مثال در کومه دا چی دی جاپان دی بحرانه چارو وزیر ده $200 میلیون رو بشری مرستو اعلان کرده دی، غختنه ده طول شمول حکومت جوړول دی. نو حالتا د بشری قانون وضعیت یو خطرناک حالت سره مخامخ دی، دیو دلته بشری مرستې د ټول شموله حکومت جوړېدو پورې مشروط ګڼي. خب یک توازن باید اینجا باشه. ایام خود درست است که ما از دید نیازهای انسان ها از امو یک سال رحمه که داریم برای خود بحث یک افغان در وطن خود ایره از دیگه زاویه میبینیم و اما اگر از بخش سیاسی دیده شد باید یک کشور که میخواید حمایت کننده دموکراسی است یا ای که حقوق زن است، اونا نمیتونن که برن پول خود برای یک کشور بتن که در اوجه باز از این پول استفاده شد و حقوق خانم ها پایمال شد و حکومت همه شمول بعضی از ملیت های افغانستان یا اقوام افغانستان اونا دور از تصمیم گیری ها یا دور از حکومت داری یا دور از سیاست قرار داده شوند، اونا هم در جای خود به اصطلاح یک نوع حرفایشان یعنی درست است. یک توازن باید به میان بیاید. متاسفانه در هر صورت ملت رنج میبره، اگر در جنگ هم است ملت رنج میبره، اگر حقوق خانم هم پایمال میشه اونا هم بخش ملت هستند، اگر یک تعداد مردم اقوام حقوقشان تلف میشه اونا هم بخش ملت هستن، و همچنان اگر گرسنگی هم فقر هم در کشور می باز هم ملت رنج میبره. در هر صورت ملت رنج میبره. رای درسته، رای حل از این نیست که باید مخی دینه چه پا حلا رو باندره شو. یا بل مورد تا هم اشاره کم همزاق غنده چه جوڑه شه و با در ملگرو ملتونو دی غنده تا دیران استازی تو رو لگو چه افغانستان که روان بشری نورین او گدودی در امریکا در تیر و شل و کلنو او در سیاست او پر افغانستان در پوزی والکی پایل ده. دی برخه که استاسو نظر سده؟ خب ایران و امریکا خو همیشه از هر موقعیت استفاده میکنن که یکی دیگر را بکوبن. اگر روزنامه ایران شما بخوانین همیشه از این موقعیت ها استفاده کردن که بله ایالات متحده امریکا، همچنان ایالات متحده امریکا هم عین کار میکنه.
ما به ایس یک کشور بی‌طرف می‌بینیم که بعضی در نبودن امریکا هم خوبی های داره. مثلا اختیار خود داریم، آزادی داریم، میتونیم که تصمیم های خود خود ما در بین خود بگیریم. و در بودنش هم اینجا مثلا اگر افغانستان رو 20 سال پیش مقایسه کنیم، اوسط عمر در وقت 40 سال بود، حال اوسط عمر نظر به احصایه های بین المللی 62 سال است، 62 سالگی است. این یک پیشرفت بسیار قابل ملاحظه است که در دنیا دیده نشده. مثلا افغانستان در چند سال تقریبا 20%، 16% سالانه رشد اقتصادی داشت. مثلا ما در حدود 1.5 میلیون فارغ تحصیل داریم، ببخشید 1.5 میلیون در حدود فارغ تحصیل از پانتونا داریم، در حدود 15-20 میلیون دیگه مکتب رفتن، در حدود 1.5 هزار دکترا و ماستر داریم در افغانستان. حتی میگن تا حدود 15 هزار ماستر یا 1.5 هزار دکترا داره. اینا دستاوردهای است رسانه های مثل شما وری، مثل رسانه های دیگه که بسیار فعال هستن، آزادی بیان داشتیم. اینا هم دستاورده هستن. اردو نهادی نشده بود، ساختارا نهادی نشده بود تقریبا. کس گفته نمیتونه که بودن امریکا در اینجا تنها تاثیرات منفی داشته. بله، تاثیرات منفیش جنگ بوده، دوام جنگ بوده در اینجا. بدبختانه که قریه ها مناطق دوردست بمبارد شده، در قزونا هم ظلم شده و در شهرها هم سبب ازی شده که مخالفینشان انتحاری کنن، قتل و کشتار شوه. اما در این زمان بعضی حقوق هم تضمین شده بود در این دوران، حقوق خانما تا حد یعنی حتی کافی نبود در اون وقت هم، اما بازم بعضی آزادی های نسبی خود داشتن مردم میرفت. فروزه سبیا مورد تا چه اشاره کو باید پدی معنی هم سترگی پټی نشي چې درسته ده چې په کابل کې میرمنو ته حقونه ورکړ شوي وو، اما کله چې د بشري حقونو وضعیت کو د باندې خبرې کو د انساني حقونو باندې خبرې کو، نو باید ټولو د افغانستان ټولو ولایتونو ته باید کتنه وکړو. دلته میرمنې ته حق ورکړل کېدو، خو هلته په هلمند کې یا هم په بادغیس کې یا هم په هغه ولایتونو کې چې جګړې وې هلته په کورونو باندې بمبار کېدلو، په هغې کې میرمنه، ماشوم، نارینه ټول پکې وژل کېدل. بیا خو دا نو د بشر حقونو ته، د بشر د ژوند حقونو ته، حق کولو، ژوند کولو حق ته، دا خو درناوی بیا نه شونو. بله، متاسفانه جنگ همینطور است. بدبختانه جنگ این مصیبت ها را داره. اما اگر از یک دیدگاه دیگه ببینیم، میشه باز شما در سال 2003 دیده بودین که امریکا نیروهای خودم کم کرد و میره به طرف عراق، حتی تاسیسات خود از اینجا نقل داد، میخواستن از افغانستان تقریبا مطمئن شده بودن. ما در اینجا جنگ به علیهشان آغاز کردیم، اونها رو مجبور ساختیم دوباره بیان. باز دوران آقای بوش تقریبا نیروهای خود به 8.5 هزار ساخت، ما دوباره جنگ افزایش دادیم، اوباما رو مجبور ساختیم که به 1.5 لک برسانه نیروهای خود. در آخر باز هم آقای اوباما می برآمدک در حدود 8.5 هزار ساختک در شروع حکومت ترامپ. اما باز هم ما هر بار که اینا کم کردن و در آخرین مورد اون وقتی که ترامپ گفت که ما در کریسمس می برم یک باره جنگ ها را افزایش دادیم، وقتی که بایدن گفته که ما کاملا می برم، کاملا ما جنگ خود، هر بار که اینا نیروهای خود کم ساختن ما هم اونا را در گروگان گرفته بودیم. ما به این باور نیستم که امریکا برای ماندن در اینجا آمده بود. امریکا اهدافی که داشت او درست است که در اینجا اهداف استراتژیک داره، اما ما شما چندین بار دیدیم که اینا میخواستن از افغانستان برای و هر بار ما اونا را در اینجا به اصطلاح پایشان بند. در اینطور نبوده که دلیل جنگ تنها امریکایی ها بوده باشه. ما اشتباه را در دوران روس هم کردیم. روس ها بسیار زیاد انبارای کتاب ها نشر شده از استخبارات کشورهای مختلف، از خود کی جی بی، از ام آی سکس، از سی آی ای، از جورنالست هایی که کتاب ها رو نوشتن. در ایچ کدام از این در ایچ جایش یک بار هم نیسته که روس ها به تصمیم آمدن در افغانستان اشغال کرده باشن این کشور. آمده بودن که درست. از خطر که از افراطیت پاکستان در وقت احساس میکردن در سرحدات در تاجکستان کارتای حزب اسلامی پیدا شده بود. درست. او خطر را که احساس میکردن از افراطیت بله. بخاطر مهم مورد اما اونا رو یک نقطه من میخوام آخر جمله است.
اونا را هم پای شانما بند ساختیم، به خاطر از امی آمده بودن که حکومت دست نشانده خود که حکومت کارمل بود اون را در اینجا به اصطلاح نسال یا نصب کنن و پس برن. اما ما با اونا را هم 9 سال نگاه کردیم، امریکایی ها را هم 20 سال. درست. او تاسو گوره چه اوست محل دیش میری نشته ده چه با کم ولایت که چمره کسان کم زی که د اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي، د ملګرو ملتونو دا مرستې چې کله افغانستان سره کیږي، مهمه خبره دا ده چې دغه مرستې اړمنو کسانو ته ورسیږي، هغه څوک چې ورته ضرورت لري. د دې دپاره یو سیستم جوړول ډیر اړین دي، خو په داسې حالاتو کې چې اوس تازه سیاسي تحولات راغلي دي، څنګه طالبان کولی شي چې دا مرستې اړمنو کسانو ته ورورسي؟ ما فکر میکنم د افغانستان سیستم وجود داشت، به هم خورده در چند ماه گذشته که جنگ ها بسیار افزایش پیدا کرد، کاملا به هم خورد. انجیو ها یا نهادهای حقوق بشری هم اگه خارج شدن، اینا ارتباطات خود دارن، افرادی که برشان کار میکرد داره، یعنی کاملا چیز نو نیست، تازه نیست. این ساختار را دوباره یک احیای مجدد یا یک منسجم کردن کار داره. اوقدر مثل که در سال 2001 مشکل بود، به اون اندازه فکر نمیکنم مشکل باشه. وقت میگیره، زمانگیر است، اما رسیدن به نقاط مختلف افغانستان فعلا آسانتر است اگر طالبان هم کاری کنه، به خاطر ازی که در تمام جای مسلط هستن، جنگ نیست. حکومت افغانستان که قبلا داخل در یک جنگ بودن با طالبا، یک جانب کاملا سقوط کرده و اختیار صلاحیت و همه چیز به دست طالبا است. اینا میتونن به بسیار سادگی ملل متحد و دیگه ارگانیزیشن هایی که کمک رسان هستن اینا را اجازه بتن و بسیار زودی ممکن است در ظرف یک ماه تمام از این منسجم شود و تا به زمستان آینده ممکن است کمک ها به شکل بسیار فراوانش بر همگی برسه. اما شرطش ایسته که طالبا کمک کنن و او را تعهد هم دادن. امروز فکر میکنم یک خط هم از طرف طالبا در ملل متحد خوانده شد که تعهدشان بوده که کمک میکنن در این زمینه. کور ودان خاغل ولی فروزان دا چه پتی مورد در سره خبری وکړي.